چطور بیدار شدن ساعت 5 صبح میتونه بهره‌وری تو 300% افزایش بده؟ تا حالا شده شب امتحان ساعت 2 نصف شب با یه لیوان قهوه سرد و یه گوشی که فقط قرار 5 دقیقه توش بچرخی به خودت بگی فردا قطعاً آدم منظمی میشم. ولی فردا که میشه ساعت 9 بیدار میشی، مغزت خسته است، انگیزه صفر و فقط داری خودتو سرزنش میکنی. سوال واقعی اینه، مشکل تنبلیه یا زمانبندی؟ چون منم دقیقاً همین آدم بودم تا وقتی یه تصمیم مسخره گرفتم یه هفته ساعت 5 صبح بیدار شم. قرار نیست بگم زندگیم جادویی شد، ولی یه چیزی عوض شد که اصلاً انتظارشو نداشتم و اون دقیقاً همون چیزیه که بهره‌وریمو ترکوند. بخش اک، چرا 5 صبح اینقدر تأثیر داره؟ اول یه سوء تفاهم رو بشکنیم. 5 صبح جادویی نیست. خورشید فرق نمیکنه. قدرتش تو سکوتشه. ساعت 5 صبح هیچ کس پیام نمیده. نوتیفیکیشن ها خوابن. هیچ انتظاری ازت نیست. مغزت برای اولین بار میگه اوکی فقط من و تو. مثال واقعی، اگه دانشجویی تا حالا شده ظهر بخوای درس بخونی ولی هر 5 دقیقه یه استوری، یه پیام، یه فکر، 5 صبح این اتفاق نمیافته. آری صبر کن. این تازه قسمت خوبشه. چیزی که واقعاً بهره‌وری رو 3 برابر میکنه این نیست. بخش 2، قانون طلایی 5 صبح. اشتباه اکثر آدما اینه. ساعت 5 بیدار میشن، بعد همون کارهای مسخره همیشگی رو میکنن. گوشی، چرخیدن، بذار مغزم بیدار شه. نه. قانون طلایی اینه. اولین 60 دقیقه مهمترین کار روز. نه چک کردن پیام ها، نه ایمیل، نه شبکه اجتماعی. فقط یه کار مهم. درس خوندن، انجام پروژه ها، یادگیری یه مهارت. چرا ارادت هنوز مصرف نشده؟ و اینجا یه حقیقت تلخه. اگه این 1 ساعت رو درست استفاده نکنی، 5 صبح بیدار شدن هیچ فایده‌ای نداره. ولی حالا سوال مهمتر. اگه شبها نمیتونی زود بخوابی چی؟ بخش 3، اگه آدم شب بیداری، این بخش مخصوص خودته. بذار رک باشم. اگه ساعت 2-3 میخوابی، 5 صبح بیدار شدن فقط خدازاریه. پس راه حل چیه؟ نه اراده قوی تر، نه انگیزه بیشتر، راهی محیط. 3 تا حرکت ساده. اول، گوشی بعد از ساعت 10 شارژ نشه و کنار تخت نباشه. دوم، آلارم دور از تخت، مجبور شی بلند شی. سوم، ممکنه اوایل خوابت کم باشه اما ریتمت باید ثابت بمونه. 3-4 روز اول سخته. روز 5 مغز تسلیم میشه و اینجاست که یه اتفاق عجیب میافته. بخش 4، چیزی که هیچ کس درباره 5 صبح نمیگه. 5 صبح فقط بهره‌وری رو زیاد نمیکنه، اعتماد به نفس رو هم بالا میبره. چرا؟ چون قبل از اینکه دنیا شروع شه تو یه کار مهم انجام دادی. این حس من جلوترم. حتی اگه بقیه روز خراب شه ذهنت میگه حداقل امروز رو نواختم. ولی 5 صبح برای همه نیست و اگه اینو ندونی خیلی زود ولش میکنی. بخش 5، کی نباید ساعت 5 بیدار شه؟ اگر خواب کمتر از 6 ساعت داری، بدنت هنوز ریکاور نمیشه یا فقط داری تقلید میکنی، این روتین به دردت نمیخوره. هدف 5 صبح نیست. هدف کنترل زمانته. بعضیا با 7 صبح هم میدرخشن. مشکل اکثر آدما ساعت بیدار شدنه. نه. مشکل اینه که روزشونو با گوشی شروع میکنن، نه با تصمیم. جمع‌بندی نهایی. پس اگه بخوام خلاصه بگم، 5 صبح جادویی نیست. سکوتشه که قدرتمنده. فقط اگه با یه کار مهم شروع شه جواب میده و فقط اگه خواب رو قربانی نکنی. چالش من به تو، نه برای همیشه، نه مثل اینفلوئنسرها. فقط 7 روز امتحان کن. اگه جواب نداد برگرد. ولی اگه جواب داد دیگه هیچ وقت مثل قبل به زمانت نگاه نمی کنی. اگه الان شبه و داری اینو تو تخت میبینی، شاید این دقیقاً همون نشون است.